شب یلدا مبارک. هپی یلدا. سلام دوستای خوبم، خوش اومدین به یه قسمت دیگه از پادکست فارسی با من و ابی. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه و به این برنامه مراسم شب یلدا خوش اومدین و امیدوارم براتون جذاب و جالب باشه. خب بچه‌ها، من یه بار دیگه هم شب یلدا رو بهتون تبریک میگم. این یه رسم ایرانیه که در سال یک بار بلندترین شب سال رو خانواده‌ها دور هم جمع میشن، جشن میگیرن و خب فلسفه خودش، داستان خودش داره که امروز من و ابی هم میخوایم در مورد شب یلدا توضیح بدیم بهتون و هم میخوایم دور هم باشیم با هم دیگه شب یلدا رو جشن بگیریم. البته بیشتر خود اسد جان میخواد صحبت کنه، من بیشتر میخوام بخورم بچه‌ها. خب من قبلا یه ویدیو البته به زبان انگلیسی بود در مورد شب یلدا توضیح دادم، میتونید برید اون ویدیو رو ببینید. یه ویدیوی کوتاه هم هست، 5 دقیقه است فقط، میتونید خیلی سریع اون رو ببینید. اما خب مزیتی که این ویدیو داره اینه که به زبان فارسیه و یکی از پادکست های فارسی میتونه باشه. حتی مزیت بعدیش اینه که منم هستم توی این ویدیو و پادکست. دقیقاً این که ابی هم هست خب یه جو دیگه داده به پادکست ها، به کانال و من خیلی خوشحالم از حضورش و شما هم خیلی واقعا از ابی و اطلاعاتش استقبال کردین همیشه. بچه ها لطف دارن، مرسی از تو که دعوت کردی اسد جان. خب قبل از همه چیز بگم که شب یلدا آخرین روز از فصل پاییز توی تقویم خورشیدی هستش، یعنی تقویمی که ما توی ایران داریم استفاده میکنیم ازش که میشه 30 آذر. شبش آخرین شب پاییزه که فرداش زمستون و ماه دی شروع میشه. اون شب بلندترین شب سال هست که به شب یلدا یا شب چله معروفه و ایرانی ها این شب رو جشن میگیرن. اگر بخوام با تقویم میلادی بگم برابر میشه با 20 و 21 دسامبر. حالا 20 21 میشه چون به خاطر تفاوت تقویما و اینکه یه موقع‌های سال کبیسه میشه، این میتونه کم متفاوت باشه. اجازه what's the meaning of سال کبیسه؟ سال کبیسه سالیه که هر 4 سال یک بار اتفاق میفته و به جای 365 روز میشه 366 روز. بچه‌ها یه چرتیه که ما خودمونم نمیدونیم چیه. فکر میکنم سال کبیسه تو تقویم میلادی هم باشه، نیست؟ آلانو؟ توی تقویم میلادی سال کبیسه نداریم؟ بچه‌ها بپرس، بگو کامنت کنم. آره کامنت بذاری، من نمیدونم، فکر میکردم همه دارن اینو. ببینید اسفند، ماه اسفند که آخرین ماه سال هست توی تقویم شمسی یا خورشیدی همیشه 29 روزه، ولی سال کبیسه که میرسه هر 4 سال یک بار میشه 30 روز. من فکر کردم اینو تقویم‌های دیگه هم دارن. کجا بودم؟ داشتم از شب یلدا رو گفتم که کیه. حالا میخوایم بگیم که فلسفه این شب چیه و خانواده ها دور هم جمع میشن، چی کار میکنن، چه تدارک هایی میبینن و با هم دیگه این شب رو چجوری میگذرونن. ابی اگر میتونی یه توضیح مختصری بده، بعد این تدارکی که دیدیم و هم به بچه ها توضیح بدم که چیه. شب یلدا بلندترین شب سال شمسی یا خورشیدیه که شما گفتی. البته بچه ها بگم حدوداً 1 ثانیه بلندتره. واحد بلندی هم متریک نیستش، اینم بگم توضیح بدم، زمانه. حالا این یه اصطلاحه که حالا مثلا طولانی تره میگن بلندتره.
اصولا بلند و یه واحد متریکه، ولی در اینجا استفاده میشه. حدوداً 1 ثانیه بلندتر از مثلا شب دیشبه یا شب قبلشه، ولی به هر حال بلندتره و توی این خانواده ها جمع میشن. اصولاً میرن خونه بزرگ فامیل، شاید اون فامیل برنامه‌ای داشته باشن که همه فامیل جمع بشن یه جا، شاید هم نداشته باشن، یعنی خانواده بزرگ، خانواده پدر یا پدر بزرگ، بچه ها، نوه ها و خانوادهش رو جمع میکنه خونه خودش و دور هم میشینن. حالا همین مخلفاتی که یکی از دوستان گفت مخلفات نگی، همین خوراکی هایی که شما میبینید که هندونه و انار جزء ثابت اینه و یه جور نماد امشب چیز میشن، کلن صحبت میکنن، حالا فال حافظ میگیرن، داستان میگن، خاطره تعریف میکنن، یه شب شادی و دور هم دارن و بیشتر به همین خوردن خوراکی ها سپری میشه. مرسی. ابی از پاسابت این شب یلدا گفت که انار این هست و هندونه که حالا من قاچ کردم گذاشتم اینجا. این دوتا حتما باید باشه، یعنی کسی که شب یلدا میگیره این دوتا رو حتما داره. و بعد دیگه شیرینی میذارن کنارش، میوه هست، آجیل هست، کلا به تمام این ظرف هایی که میبینید اینا، کل اینا رو با هم دیگه میگن آجیل، که شامل مغزیجاته، مثلا مغز گردو، پسته، بادوم یا کشمش، مویز، کلا انجیر خشک، برگه هلو خشک شده، برگه زردآلو خشک شده و غیره. کلا همه اینا مخلوط میشه، به مخلوط اینا میگن آجیل. یه تفاوت دیگه هم داره، آجیل شب یلدا میگن که آجیل شیرینه معمولا، یعنی چیزهایی که توش هست شیرینه، مثل این مویز که کشمش شیرینه و انجیر و برگه زردالو، یعنی این برگه هلوه برگه هلو. برگه هلو هم برش های از میوه هلوه که خشک شده. و مخلفات دیگه که همه اینا قاطی میشه آجیل. آجیل شب سال نو برای عید میگن معمولا آجیل شوره، که حالا خیلی مهم نیست، یه رسم خیلی قدیمیه، اصولا اینطوریه. حالا اینکه شما تخمه داشته باشید مثل این توی شب یلدا، آجیل شب یلداتون هیچ ایرادی نداره. تو هم شنیده بودی که میگفتن آجیل شب یلدا آجیل شیرینه؟ بله. خب من یه مورد دیگه هم بگم، چون این شب یلدا رو میخوایم با شما یه جورایی جشن بگیریم و اصلش اینه که دور همدیگه گپ میزنیم، حرف میزنیم، خاطره میگیم، فال حافظ میگیریم، که حالا همینا رو توضیح میدم چیه. برای همین ما اینجا مشغول خوردن این تنقلات هم هستیم. گفتم که اگر صدای خوردنی و تخم شکوندن و اینا میشنوید بدونید که دلیلش اینه. یکی دیگه از فلسفه های شب یلدا هم این که خانواده ها دور هم جمع میشن و شب نشینی دارن، یعنی تا دیر وقت، تا پاسی از شب که میگذره هم بیدارن و دور همن. اینه که میگن نور بیدار میمونن تا صبح که نور بر تاریکی پیروز بشه، چون این بلندترین شبه، یعنی طولانی ترین شبه به قول عوی، حالا حتی کم ولی خب طولانی ترین شبه. بیدار میمونن دور هم، قصه میگن، آجیل میخورن، حرف میزنن که خوابشون نبره تا صبح، که وقتی که صبح مثلا خورشید که طلوع میکنه یعنی دیگه نور اومده، نور بر تاریکی پیروز شده و دیگه میتونن برن بخوابن و راحت باشن. این هم یکی دیگه از فلسفه هایی که این شب رو جشن میگیرن و دور هم میشینن و میخورن و حرف میزنن و داستان تعریف میکنن.
دقیقاً ایرانی‌ها کلاً تو شب یلدا جغد میشن. اون شب بیدارن و فردا صبحش میخوابن. البته الان دیگه مثلا کسی تا صبح بیدار نمیمونه دیگه، همه مثلا دیگه فکر کنم تا 1 یا 2 نصف شب بیدار بمونن. ولی خب در باستان و قدیم اینطوری بوده که طلوع صبح رو باید میدیدن، یعنی نمیخوابیدن، شب به هیچ عنوان توی شب نمیخوابیدن. چیزی میخوای بگی؟ فلسفه طولانی بودن این شب و دور هم بودن بیشتر اون تحکم روابط خانوادگی و ایجاد صمیمیت بیشتر بوده که خیلی طولانی ترش بکنن برای شب یلدا. خب یکی دیگه از کارهایی که میکنن توی شب یلدا اینه که فال حافظ میگیرن و من دوست دارم اینجا با همدیگه هم یه فال حافظی بگیریم، همین که ببینید چطوری فال گرفته میشه، هم چی هست. فال چی هست؟ میتونی توضیح بدی ابی که فال چیه؟ توضیح خیلی سختی داره ولی خب من تا اونجایی که بتونم آسون میکنم، یعنی ساده تر میگم که حالا دوستانم متوجه بشن. حافظ، اول در مورد حافظ بگیم که یکی از شاعران و عارفان بزرگ ایران توی سده 8 زندگی میکرده و خب غزلیات بسیار معروفی داره و تو ایران خب همه میشناسنش. فال اینه که آدما میان یه نیتی رو میکنن، یه درخواستی رو دارن، و اینکه در آینده چه اتفاقی براشون میفته، با این نیت و با این فکر میرن سراغ کتاب حافظ و غزلی رو از کتاب میخونن که معنای اون اصطلاحاً بهشون میگه که چه اتفاقی برای تو میفته، یا اون قصد و نیتی که کردی خوبه، بده، انجام بده، انجام نده. به طور کلی به این میگن فال گرفتن. آره، حالا یک نوع از فال حافظه، فالهای مختلفی داریم که شاید فکر میکنم شما با فال قهوه آشنایت داشته باشید. تو غرب این فال معروف تره که یه فنجون قهوه میخورن، برمیگردونن و اشکالی که اون تو میفته رو توصیف میکنن و اینا. انواع اقسام فال داریم که حالا تو این شب ما فال حافظ میگیریم. البته فکر کنم از قهوه معروفتر تاروت باشه. آره تاروت هم فال معروفیه. خب حالا ما میخوایم اینجا یه فال حافظ بگیریم. میتونم این فال حافظ رو بگم همتون یه نیتی کنید، همتون یه خواسته‌ای که دارید یا اون کاری که دارید تو ذهنتون بیارید و نیت کنید و بعد من از طرف شما میزنم و ببینم که چه شعری چه غزلی برامون میاره و تفسیرش هم میکنیم با هم دیگه. فکر خوبیه حبی؟ آره فکر خوبیه. شما خودتون هم میتونید توی گوگل بنویسید که فال حافظ و براتون سایت های مختلف میاره که میتونید برید و فال حافظ رو انجام بدید. خب من یه سایت رو بردم که میتونم اول نیت کنم و بعد یه اشاره میکنم، یه کلیک میکنم و به صورت رندوم، حالا با توجه نیت من اینطوری که حالا میگن دیگه درست در میاد، در مورد نیت تو صحبت میکنه، یه غزلی میاره و پایینش تفسیر هم میکنه. این هم خوبه، حالا چون ممکنه شعرش سنگین باشه، غزلش سنگین باشه، من خودم بعضی وقتا تو فهمیدنش مشکل دارم، ولی تفسیر هم میکنه که این خیلی خوبه، به زبان ساده میگه. اینجا یه اشاره میکنی، کلیک میکنی. خب تفسیرشو میخونم. دوست عزیز، خوشی‌ها و سختی‌های زندگی همیشه همراه هم بوده‌اند و نمیتوان انتظار داشت که همیشه اوضاع بر وفق مراد باشد.
شما به نوعی از سختی‌ها و مصائب زندگی دچار نوعی دوگانگی شده اید و نمی‌توانید وضعیت و موقعیت خود را تشخیص دهید. نیازمند کمک و هدایت توسط شخصی که دلسوز و راهنمای خیرخواهی باشد هستید. پس در ابتدا چنین کسی را پیدا کرده و از او مشورت بخواهید و به راهنمایی‌هایش عمل کنید تا از این سردرگمی بیرون آمده و هدایت شوید. تو تفسیرت که میخوندی یه اصطلاح وفق مراد، من فکر کنم اینو برای بچه ها توضیح بدی که آشنا بشم. وفق مراد یعنی اوضاع همون جوری پیش میره که شما دوست داری، میخوای، همه چی خوبه، همه چی آرومه، هر چیزی که دوست داشتی داره برات اتفاق میفته، میشه اوضاع بر وفق مراد شماست، بر طبق خواسته شما. آره طبق خواسته شماست، یعنی هیچ مشکلی نیستش تو هیچ جایی. خب این یه فال کلی بود، حالا ما هممون با هم دیگه یک کاسه شدیم و فال گرفتیم، ولی توی شب یلدا هر کسی دونه دونه میگیره. البته یکی میخونه تفسیر میکنه ولی برای هر کسی جداگانه فال میگه، هر کسی که بخواد، البته ممکنه یه کسی نخواد، هر کسی بخواد جداگانه براش فال میگیرن و نیت خودش رو طبق اون فال میگه. برای من خیلی درست، اصلا یه چیز کلیه که مشخص بود. احتمالاً حافظ زیاد اوکی نبوده و حالا یه تفسیر کلی گفته بیا این تفسیر تو بگی برو. آره دیگه، چون تو هر شرایطی این میخونه، ولی بعضی وقتا واقعا انگار اون چیزی که تو سرت میگذره یه جوابی میده، با اینکه میگم سرگرمی درست نیست ولی خیلی وقتا این اتفاق برام میفته. خب اینم از فال حافظ. دیگه کار دیگه که توی شب یلدا انجام میشه گفتن قصه و داستان و ایناست یا خاطره. شما هم یه چیزی بخورد. خب منم خوردم. هندونه بخور. البته فقط نمیخورن که ساکت باشن، میخورن و حرف میزنن. هندونه میخوای؟ من نه، میخوای اولی یه شیرینی بخوری هندونه بشوره برا؟ نه هندونه میخواد. آره میخوای حسن جان قصه کباب غازو بگی؟ قصه کباب غاز خیلی طولانیه ولی من پیشنهاد میکنم که طولانی نیستا، یکی از داستانهای کوتاه مال جمال زاده هم هست که کلن حالا لقب پدر داستان نویسی کوتاه ایران هم گرفته، ولی داستان کوتاه اما خوندنش یا تعریف کردنش خودش 10 دقیقه یه ربع زمان میگیره، یعنی واقعا این زمان رو بذارم تعریف کنم، من خودم دوست دارم داستانو. نه حالا ولی پیشنهاد میکنم برید بخونید، خیلی داستان جالبیه. من پیشنهاد میکنم که داستانشو بذاری توی گروه که بچه هم بتونم بخونم. آره توی گروه تلگرام میذارم داستانشو و یه کمی متنش سنگینه و چون طولانیه تو داستانهای کوتاه ما هم شاید مناسب اون سطح نباشه و کسایی که سطح بالاتری دارن میتونن اونو استفاده کنن. اگر دوست داشتین البته بچه ها اگه سوالی داشتن میتونن بپرسن. آره حتما بپرسین، توی کامنت ها جواب میدیم و داستان جالبیه. نه تنها این، کلا میگم این داستان خیلی معروفیه، داستانی هست که ما توی مدرسه‌مون هم تو درس ادبیات فارسی این داستانو میخوندیم و خیلی جالبه، خالی از لطف نیستش خوندنش. خب بچه‌ها اینم از شب یلدای من و ابی با شما، امیدوارم که لذت برده باشین و شما هم این شب رو جشن اگه گرفتین با دوستاتون، خانواده‌تون، دوست دارم که با ما به اشتراک بذارید و توی کامنت ها حتما نظرتون رو بنویسین. اگه فال حافظی گرفتین برام بگید که چطور بوده، درست طبق نیتتون گفته یا نه، و
خلاصه که شب یلداتون مبارک. خیلی خوشحالم که این فضا پیش اومد که دوستای خوبی مثل شما پیدا کردم و تونستم یه همچین مراسم ایرانی رو یک روز، یعنی واقعا فکرشو نمی‌کردم که یک روز بخوام با یه جمع زیادی از دوستان این شکل به اشتراک بذارم، جشن بگیرم. خیلی از این موضوع خوشحالم. شب یلداتون مبارک و دوستتون دارم. خب بچه‌ها شب یلداتون مبارک. منم ازت تشکر میکنم که منو به این شب دعوت کردی و خوشحالم که در کنار دوستان و تو بودم. خب مرسی بچه‌ها. اگر میخواین فارسی یاد بگیرین کانال Learn Persian with Asal رو سابسکرایب کنین و اگر از محتوی و ویدیوهای من خوشتون میاد برای اینکه از من حمایت کنید ویدیوها رو لایک کنید و حتما نظراتتون رو توی کامنت ها بنویسید. اسم من عسل، دوستتون دارم. مرسی که همراه من بودین. خدافظ.